از حقوق ما باید دفاع کنیم. و امروز در فاتحه که ما رفته بودیم در اونجا هم تعداد مامورین عین شکایت داشتن که یک ماه دو ماه ماشین ندارن. و در همین جا قبل از اینکه من صحبت کنم دیروز کسی گفت در مزار تعدادی از مردم از سرما گرسنگی تلف می شود و تعدادی در هرات. پیشنهاد من چی بود؟ پیشنهاد من این بود که ما بتانیم در ملی بس اینجا بیاییم. اجازه بدیم. پیشنهاد من این بود که ما میتونیم در ملی بس یک جای بیاییم من جمله خودم. اولین کسی که در ملی بس وعده میدهد بالا شود من است. و ما میفهمیم که مسئله سر ما به دست خدای ماست. عقیده من این است که اگر ما در یک قلعه پر از نیروهای نظامی باشیم، اگر خواست خدا باشد او حسابی شده. پیشنهادی که من کردم چی بود؟ پیشنهادی که من کردم این بود که این پول که آجیل امروز حکومت دارد این را در اختیار کسانی که واقعا از گرسنگی و از سرما میمیرند قرار بدهیم و مسئله معطل ما فعلا توسط ملی بس و ملی بس حل شد. پیشنهاد دومی که من کردم گفتم که اگر این پیشنهاد قبول نمی‌شود ما میدانیم که قیمت یک موتر عادی و نو تقریبا 3000-4000 دلار است. گفتیم که این 3000-4000 دلار قرضه داده شود و بقیه او را که حکومت میگه دارم در بودجه خود. حکومتی که برای مردم گرسنه ما برای مامورین ما نداره این پول در اختیار اونها قرار میده. من میخواهم که از اعضای ولسی جرگه این را تاکید کنم. عقایدی که من دارم، نظراتی که من دارم، پیشنهادی که من دارم به هیچ صورت من حاضر نیستم از اونها دست بردارم. برای من نه پشتون مطرح است، نه شیعه، نه سنی، کل ما اتباع این کشور هستیم و کل ما اگر بدبخت باشیم کل ما بدبخت هستیم، اگر خوشبخت باشیم کل ما خوشبخت هستیم. و من خودم تعهد کردم که برای منافع ملی کار کنم و اگر روز شما نشان دادید که من برای علیه منافع ملی کار کردم من روز حاضر هستم هر چیزی که میخواهید انجام بدید. و به یاد تمام شهروندان افغانستان اگر شما به یاد داشته باشید من گفتم که این کمیسیون هم به سرنوشت کمیسیون حکومت دچار میشه. امروز تنها چیزی که ما از این کمیسیون داریم اونم به صورت ناقص که خودشان اعتراف میکنند گزارش است. ولسی جرگه مرجع تصمیم گیری است. این ما همیشه باید در ذهن داشته باشیم که ولسی جرگه قوه مقننه است. مغز دولت ولسی جرگه است و قوه اجراییه همانطور که از نامش پیداست او تصامیم ما را اجرا میکنه. این کمیسیون شما امروز این همی لحظه یا فردا او مهاجر به سرپناهی که در خیمه است در تعمیرهای ویرانه است او را نه گرم کرده نه شکم از او را سیر کرده نه پای از او را پود کرده. در حالی که من پیشنهاد کرده بودم که دولت ما میمانخانه های زیاد دارد تقریبا هر وزارتخانه ما و در این میمانخانه ها کسانی هستند که بر اساس معیار نیستند بر اساس دلایل نیستند. چرا هموطنان خود را ما که در این سرما تلف میشوند در این میمانخانه ها جای به جای نکنیم؟ چرا حکومت یک بودجه عاجل را اختصاص ندهند که دینها در هتل ها جای به جای شوند؟ مسئله دیگر که به نظر من بسیار مهم است این است که ما از آغاز اگر تهداب کج بگذاریم خانه‌ای که میسازیم کج خواهد بود. ولسی جرگه در ماده 4 قانون اساسی مردم است و در قانون اساسی ولسی جرگه مظهر اراده مردم است. وقتی یک وزیر حاضر نیست که درباره خواست ولسی جرگه حتی جواب بگوید همکاری کند و رئیس ولسی جرگه سخنگو و وکیل او وزیر می شود، من فکر میکنم که فردا پس فردا
تصامیم ولسی جرگه را حکومت، قوه اجراییه و آقای کرزی مثل یک کاغذی باطل برش ارزش قائل نخواهد شد. خواهش من این است که ما به کمیسیون و کمیسیون بازی غرق نشویم. این وظیفه ما نیست. ولسی جرگه میتواند تصامیم مشخص، واضح و روشن عقد کند و حکومت را ازش بخواهد، وزیر مهاجرین را بخواهد که اینو به اجرا بگذارد. اگر ولسی جرگه چنین کاری نمیتونه، پس ما دروازه را بسته کنیم، هر طرف خانه های خود بریم. فکر میکنم بهتر میشود. و از رئیس ولسی جرگه من میخواهم که فردا که میرود طرف لندن، در هتل های لوکس لندن شب میگذرانند، فراموش نکنند که طبق آمار ارقام وزیر مهاجرین 14,000 افغان هموطن ما امروز در جاهای زندگی میکنه که ما رفتیم دیدیم حیوان زندگی نمیکنه. یک جان تشکر. من امروز یک پیشنهاد تحریری به شما و دیگر اعضای ولسی جرگه پیشنهاد کردم. اگر اعضای ولسی جرگه خواسته باشند، من میخوام که برای گیری گذاشته شود و قبل از اینکه شما حرکت میکنین، پیشنهادات من اگر مورد قبول قرار بگیره، با این پیشنهادات که فیصله ولسی جرگه می باشد، شما طرفی لندن حرکت. تشکر بشر دوست. من یک مختصر میخوام خدمت شما یک گزارش بدم. اگر اشتباه نکرده باشم پیشنهاد کردن که اگر هیئت افغانی میره و چنین یک تفصیل مقدماتی داره، 3 پیشنهاد دارن. یک، هیئت افغانی در کنفرانس لندن نمیتونه کمک‌های جامعه بین‌المللی بر افغانستان از طریق انجوها، سازمان ملل متحد، بانک‌ها و کمپانی‌های بین‌المللی قبول کنند و اگر کشورها به اینها پول میدهد، این پول به عنوان کمک برای افغانستان ثبت نشود. 2، هیئت افغانی در لندن نمیتونه درخواست قرض کند. 3، هیئت افغانی نمیتونه قبول کنه که جامعه بین‌المللی اولویت‌ها، پالیسی و استراتژی بازسازی افغانستان را تعیین کند. تنها شورای ملی افغانستان صلاحیت این مسئله را دارد. افغانستان من امروز بسیار خوشحال و 2 سال برای افغانستان سرنوشت ساز. من پیشنهادم این است که حرف زدن، سخن گفتن بس است. اگر همی صحبت کردن یک انسان می بود، همی سر ما اعتراض میکرد که اعلای من کنیم، بسیار از ما استفاده بیاییم که در 2 بخش کار عاجل. یک بخشی است بخش بین‌المللی است. شما خبر دارید که چند روز بعد کنفرانس توکیو دایر میشه. بعد از او اینا تماس دارن که در پاریس یک کنفرانس دیگر دایر کنند. پیشنهادی که من میکنم اول این است که ولسی جرگه افغانستان یک فیصله جدی و قطعی بگیرد که با هر کنفرانس دیگر در خارج از افغانستان درباره سرنوشت افغانستان مخالفت میکنه و هیچ وکیل و سناتور با سناتورها هم صحبت شود و هیچ وکیل و سناتور ما حاضر نیست که در این کنفرانس ها شرکت کنه. چکر زدن در شانزلیزه پاریس، در توکیو، برلین و واشنگتن برای این ملت تا امروز دستاورد نداشت. بعد از دوره ظاهر شاه 1351 اولین بار است که افغانستان دچار قحطی و گرسنگی میشه. ما یک فیصله نامه باید با اتفاق آرا، با همکاری و مشوره با سنا صادر کنیم که کنفرانس پاریس که در حال تهیه است باید لغو شود. اگر کنفرانس دایر میشه باید در یکی از ولایت افغانستان دایر شود. 2، تا زمانی که جامعه بین‌المللی و تعهد خود برپا نکرده دیگر ما کاسه گدایی را دراز نمیدیم. کاسه گدایی دراز شد، وعده شد که در این کاسه 40 میلیارد دلار انداخته میشه. در این کاسه حتی نصف پول هم انداخته نشد. دیگر کاسه گدایی دراز نمیشه. 2، ما باید فیصله کنیم که کاسه گدایی که تا امروز دراز شده این کاسه باید دور انداخته شود، چون این کاسه واقعا سوراخ هر چی که انداخته شده، این 12 میلیاردی که انداخته شده این معلوم نیست کجا. از نظر بررسی علمی اگر ما کنیم
حتی 3 میلیارد، حتی 2 میلیارد، حتی 1 میلیارد دلار به این کشور نرسیده. اون روز من با یک ریاضیدان صحبت میکردم، او این پولی که ریخته شده تقسیم کرد سه افراد افغانستان و هر فرد ما 300 دلار میرسه. شما پرسان کنید که کدام فرد کشور از این پول 10 دلار در اختیارش قرار داده شده. پس یک سمت کار ما باید در رابطه با جامعه بین‌المللی باشد که جامعه بین‌المللی باید موقف و موضوعش روشن کند درباره افغانستان که چی میخواهد، چی میکند و در عمل چه گامی برداشته. دوم پیشنهادی که من دارم، همونطور که خوشبختانه گفته شد، راستیش هم این است که جامعه بین‌المللی بخصوص آمریکایا اونا میگن که در صحبتی که من در وزارت پلان داشتم، اونا میگن که این افرادی که در رأس قرار دارد ما برای اینا هر قدر پیسه که دادیم چشم ما یک طرفه نمیشه که اون پیسه را در جیب خود میندازن. من حتی برای بعضشان گفتم که خب از در سفارت خود شما هم ارتشاء و فساد است. گفتم متاسفانه حتی خارجیان شما فاسد کردیم. ما در افغانستان تحتی رجال نداریم. اگر ما در افغانستان افراد متقی، پرهیزگار، دلسوز، وطن دوست را در رأس کار قرار ندهیم، اگر ما آقای کرزی را از افرادی که اطرافش گرفتن نجات ندهیم، یک کشور به سوی سقوط میره. وقتی که یک وزیر تعیین میشه، وقتی که یک والی تعیین میشه، وقتی که یک معین تعیین میشه، فقط 10 نفر است که بر از اون لیست میره و در مدت 6 سال از بین لیستی 10 نفر کرزی یکی را والی ساخت، یکی را معین ساخت، یکی را وزیر ساخت، یکی را قماندان ساخت و غیره. حتی من یک حرف خصوصی را با شما صحبت کنم. وقتی که من وزیر پلان بودم با آقای کرزی چندین بار سر این مسئله صحبت کرد. با من گفت که بشردوست چی کنم؟ ولی من گفتن فلان والی در فلان جا از این مسئله 25% رشوت میگیره. من قاری محمد گفتم این والی رو فوراً تبدیل کنم. بعد والی دیگر رو برای من معرفی کردن از این شبکه‌ای که برای همیشه معرفی میشه. او والی دیگر درس خواندن بود، از آمریکا آمده بود، تحصیل کردن بود. او را با بسیار خوشحالی در اونجا فرستاد. گفت بعد از یک ماه برای من خبر داد که والی از اون مسئله 30% میگیره. من میخوایم که این مسئله رو مطرح کنم که بین افغانهای ما چی کسی که از خارج آمده، چی کسی که جهاد کرده، افراد صادق، وطن دوست، متخصص با تجربه وجود دارد و ما باید امروز قسم کنیم که تا وقتی این افراد در رأس وزارتخانه ها معرفی نشده ما را اعتماد بهشان نداریم. امروز مردم افغانستان و کسی که گریسنه است و پولی که داشت با او روغن خریده نمیشه، با او نان خریده نمیشه. 6 افغانی در جیبش بود، امروز اون نان 10 افغانی است، او دیگه خریده نمیتونه. امروز 700 نفر از سردی فوت کردن، پایهایشان قطع شده چند نفر و برای اولین بار بعد از دوره قحطی زارشاه، بعد از چندین